حمله انفجاری بر موتر طالبان، چندین طالب کشته شدند. کشته شدن سرپرست طالبان برای ولسوالی اندر غزنی. نیویورک تایمز گزارشش در مورد محل اقامت الزواهری را به گونه پنهانی اصلاح کرده است. وقوع درگیری سنگین در کارته سخی کابل. حمله بر تجمع شیعیان در کارته سخی. جزئیات بیشتر این خبر. آمریکا معشوقه پوتین را تحریم کرد. به نام خداوند بخشاینده و مهربان، سلام، وقتتان بخیر. به یکی از ویدیوهای دیگر از این کانال خوش آمدید. مشروع اخبار. منابع محلی در کنر میگویند که در نتیجه انفجار ماین کنار جاده‌ای در این ولایت 4 طالب کشته شدند. یک منبع معتبر محلی در ولایت کنر به شرط افشا نشدن هویتش به روزنامه 8 صبح میگوید که این رویداد روز گذشته در ولسوالی سوکه این ولایت رخ داده است. به گفته منبع، اگر در انجار طالبان با ماین جاسازی شده در کنار جاده در روستای چنبیل این ولسوالی برخورد کرد که در نتیجه آن 4 طالب کشته شدند. تا هنوز هیچ گروه مسئولیت این رویداد را بر دوش نگرفته است. 8 صبح همچنان گزارش کرده است. منابع محلی از ولایت غزنی میگویند که سرپرست طالبان برای ولسوالی اندر این ولایت در اثر انفجار ماین کشته شده است. بر اساس معلومات منابع، مولوی احمد سرپرست طالبان برای ولسوالی اندر پیش از 6 تا 3 شنبه 11 اسد در نتیجه انفجار جاسازی شده در موتورش در مرکز این ولایت کشته شده است. بر اساس معلومات این منابع، مولوی احمد به تازگی به عکس سرپرست این ولسوالی از سوی طالبان گماشته شده بود. از سوی هم جبهه ملی آزادگان با پخش خبرنامه مسئولیت این قتل را بر عهده گرفته و افزوده است که در پی حمله چریکی افراد این جبهه سرپرست ولسوالی را با 3 محافظش کشته است. بدانبال کشته شدن ایمن الزواهری و نشر گزارش از سوی نیویورک تایمز درباره اقامت رهبر القاعده در خانه یکی از دستیاران سراج الدین حقانی، این روزنامه گزارشش را به طور پنهانی اصلاح کرده است. به گزارش فاکس نیوز، نیویورک تایمز روز 4 شنبه 3 آگوست گزارش داد. خانه ای که ایمن الزواهری در آن کشته شد متعلق به یکی از دستیاران سراج الدین حقانی بود، اما پس از اندک تأخیر این بند گزارشش را حذف کرد و سردبیر این رسانه یادداشتی در مورد تغییرات در گزارش را ارائه نکرد. در گزارش نیویورک تایمز آمده است که شبکه حقانی سعی کرد تا محل اقامت الزواهری را پنهان کند و دسترسی به محل را محدود کرده بود. ویرایش پنهانی گزارش از سوی نیویورک تایمز گمانه‌زنی در مورد از بین بردن ارتباط حقانی با الزواهری را به وجود آورده و انتقاداتی را متوجه این رسانه کرده است، اما مسئولان نیویورک تایمز این ادعا را رد کردند. سخنگوی نیویورک تایمز به فاکس نیوز گفته است: ما مرتبا داستان‌های وبسایت را ویرایش می‌کنیم، به ویژه اخبار فوری، تا داستان را اصلاح کنیم. اطلاعات جدید، زمینه یا تحلیل اضافه می‌کنیم. در این حال افغانستان انترنشنال روی برگه فیسبوکش نگاشته است: منابع محلی از تیراندازی در کارته سخی در مربوطات حوزه 3 امنیتی شهر کابل خبر دادند. در ویدیوهایی که در شبکه‌های اجتماعی منتشر شده است، صدای تیراندازی شدید شنیده می‌شود. طالبان تا کنون در این مورد چیزی نگفتند. 8 صبح نگاشته است: درگیری در کارته سخی. منابع از وقوع درگیری در کارته سخی خبر دادند. در نوار تصویری که بر روزنامه 8 صبح رسیده است، صدای تیراندازی شنیده می‌شود. تا کنون علت این درگیری روشن نیست. فهیم توخی روی برگه فیسبوکش نگاشته است: تازه صدای فیر و درگیری از منطقه کارته سخی کابل شنیده می شود. تلویزیون یک افغانستان نگاشته است: شاهدان عینی می گویند که هم اکنون درگیری و تیراندازی شدید در منطقه کارته سخی در مربوطات حوزه 3 شهر کابل جریان دارد. تا کنون دلیل این درگیری روشن نیست. اما تاجالدین سروش لحظات پیش روی برگه تویترش نگاشت: درگیری شدید در کارته سخی جریان دارد. او گزارش کرده بود که گرد همایی مردم شیعه در کارته سخی
مورد حملات داعش قرار گرفته است که لحظات بعد این توییتش را پاک کرد. و در پایان وزارت مالیه آمریکا تحریم‌های جدید این کشور علیه روسیه را اعلام کرد که نام آلینا کاباوا معشوقه احتمالی پوتین رئیس جمهور روسیه نیز در فهرست تحریم شدگان دیده می شود. از آلینا کاباوا قهرمان پیشین المپیک در رشته جمناستیک در گزارش رسانه‌ها به عنوان معشوقه ولادیمیر پوتین و مادر 4 فرزند او یاد شده است. تشکر از توجهتان. تا درود دیگر و درود.